من آدمیم که اصلا سیاست ندارم. سیاست داشتن رو نمیتونم یاد بگیرم. من همینیم که هستم. اگه خوبی به کسی میکنم به خاطر اینه که حال دلم خوب میشه. اگه به کسی محبت میکنم چشم داشتی ندارم. من خوبی میکنم برای اینکه حال خودم خوب میشه. آدمای بی سیاست آدمای ساده ای نیستن. متوجه میشن که دیگران دارن سرشون کلاه میذارن، ولی اینقدر دلشون مهربونه که حوصله جنگیدن با بقیه رو نداره. آدمای بی سیاست فهمیدن ته این دنیای کوفتی هیچی نیست. آدمای بی سیاست فهمیدن که پایه و اساس این دنیا مهربونیه. به نظرم آدمای بی سیاست جلوه‌ای از وجود خدا روی زمینه. چرا؟ چون خدا وقتی یک کاری برای بندش میکنه انتظاری نداره. یه جاهای خوبی میکنه به بندش جواب خوبیشو با بدی میده، ولی اون از خدایی خودش کم نمیکنه، از مهربونی خودش کم نمیکنه. تو دنیایی که پر گرگه و آدم بی سیاست رو احمق خطاب میکنن، کسی که بی سیاسته مثل یک نور وسط کلی تاریک. بروم نمیارم، اما یه گوشه از قلبم برای تمام چیزهایی که حقم نبود و تجربهشون کردم درد میکنه. 1000 سال